این نون شیرمال بدون شکر و تخم مرغ به قدری نرم و پنبه‌ای و خوشمزه است که باورت نمیشه. سلام به خوشمزه فضای کانال، با آشپزخونه کیمیا خیلی خوش اومدین. بریم که با هم این نون شیرمال بدون شکر رو آماده کنیم. 250 گرم آرد سفید رو با نصف قاشق چایخوری نمک با هم مخلوط کردم، یه بار الک کردم و بعد به داخل ظرف انتقالش میدم. در ادامه 5 گرم خمیرمایه خشک فوری داریم که به آردمون اضافه میکنیم به همراه 30 تا 40 گرم عسل. 150 گرم شیر ولرم رو هم به مواد اضافه میکنیم و در همون موقع شروع میکنیم به هم زدن تا زمانی که خمیرمون یه مقدار خودش رو جمع کنه. شیر حتما ولرم باشه، نه داغ باشه که انگشتتون رو بسوزونه و نه سرد باشه که گرماش رو احساس نکنید. یه شیر کاملا گرم لازم داریم. من هم میزنم تا یه مقدار این خمیر خودش رو جمع کنه و بعد از اون همزن و کنار میذارم و با دست شروع میکنم به ورز دادن. اگر به هر دلیلی خمیر شما خیلی خشک بود میتونید 1-2 قاشق شیر ولرم بهش اضافه کنید و اگر احساس کردید که خیلی شل هست و چسبنده است میتونید 1-2 قاشق آرد بهش اضافه کنید، اما اول یه مقدار ورز بدید، بعد میتونید نتیجه گیری کنید. بعد از اینکه خمیر یه مقدار خودش رو جمع کرد 50 گرم کره به دمای محیط رسیده رو بهش اضافه میکنم و شروع میکنم به ورز دادن تا زمانی که خمیرم کاملا لطیف و یک دست بشه. این مواد رو دوستان من هم به گرم و هم به پیمانه داخل کپشن براتون می نویسم که استفادهش براتون راحت باشه. خمیر که کاملا لطیف شد روی خمیر رو می پوشونیم و یک جای گرم قرار میدیم تا حجمش 2 برابر بشه. اگر که جایی که میذارید گرم باشه خیلی سریعتر این روند پف کردن خمیر اتفاق میفته و خیلی سریع میتونید به کارتون ادامه بدید. ببینید الان حجم خمیر من 2 برابر شد. پف خمیر رو میگیرم و به سطح کارم منتقل میکنم. این خمیر رو به 4 قسمت تقسیم کردم. شما اگر که خواستید نون هاتون سایز کوچیک‌تر داشته باشه میتونید به قسمت های کوچیک‌تر تقسیم کنید و اگر میخواهید که نون بزرگتری داشته باشید قسمت هاتون رو باید کمتر در نظر بگیرید. من از این خمیر 4 تا چونه میگیرم و به چونه ها مجدد استراحت میدم حدود 10 تا 15 دقیقه. فر رو هم از قبل حتما گرم کرده باشید و این نون رو بدون فر داخل فر دستساز هم میتونید تهیه کنید که من طریقه آماده کردن فر دستساز رو هم داخل این آموزش شیرینی نارگیلی گذاشتم که میتونید ببینید و استفاده کنید. اگر خواستید از فر استفاده کنید با دمای 180 درجه خوب گرمش کرده باشید. سینی فر رو خیلی خوب چرب میکنیم، کاغذ روغنی پهن میکنیم، نون رو داخل سینی پهن میکنیم و روی اون رو طرح دلخواهتون رو بزنید. طرحاتون هم حتما عمیق باشه چون این نونش پف میکنه و یه مقدار طرح اگر که عمیق نزنید از بین میره. روی اون رو با زرده تخم مرغ و یه مقدار شیر و روغن مایه و مقدار خیلی کم زعفرون رومال میکنم و یه مقدار هم کنجد میریزم. اگر دوست داشتید میتونید زرده تخم مرغ هم اضافه نکنید و فقط از شیر و زعفرون استفاده کنید. میذاریم داخل فر به مدت 20 تا 30 دقیقه تا زمانی که زیر نون هامون کاملا رنگ بگیره. اگر که زیر نونتون پخت ولی روی نونتون هنوز رنگ نگرفته بود گریل پایین رو خاموش کنید و گریل بالا رو 1-2 دقیقه بزنید تا رنگ بگیره. همونطور که گفتم این نون رو داخل فر دستساز هم میتونید آماده کنید. امیدوارم که از دیدن این ویدیو لذت برده باشید. دیدن این ویدیو رو هم از دست ندید که یک نون فوق العاده خوشمزه است. تا آموزش بعدی، خدا نگهدار.